Salam and welcome to our program. سلام به همه. به برنامه امروز خوش اومدید. We would like to outline the difference between two Bible concepts. امروز میخوایم به دو تا مفهوم اشاره شده در کتاب مقدس اشاره کنیم. The two concepts that we are thinking about are Satan and the devil. دو تا مفهومی که میخوایم در موردشون صحبت کنیم مفهوم ابلیس و شیطان هستن. So let me share the PowerPoint. بذارید مطالب رو از روی یه پاورپوینت جلو ببریم، شاید فهم مطالب آسان‌تر بشه. So first of all, we'll think about Satan. اول بیایید در مورد شیطان صحبت کنیم. So the first time that we find the Hebrew word Satan in the Bible, we find it in the book of Numbers. از اونجایی که متون کتاب مقدس در عهد عتیق به زبان عبری بودن، اولین جایی که کلمه شیطان رو بهش برمیخوریم در کتاب اعداد باب 22 آیه 22 بوده. The word Satan is a Hebrew word, but we find it in both the Old and the New Testament. کلمه شیطان یک کلمه عبریه که هم در کتب عهد عتیق هم در کتب عهد جدید پیدا میشه. But this first occurrence illustrates the meaning for us. اما اولین جایی که بهش برمیخوریم معنی این کلمه رو برای ما آشکار میکنه. If you have a Bible, you might like to look at Numbers chapter 22 verse 22. اگر کتاب مقدس رو همراهتون داشته باشید، خوبه که یه نگاهی به کتاب اعداد باب 22 آیه 22 بندازید. We hear about an angel of God standing in the way of the journey of the false prophet Balaam. در این آیه ما در مورد یکی از فرشتگان خدا داریم میخونیم که در برابر یکی از پیامبران دروغین ایستاده تا از سفرش جلوگیری کنه. And in my English Bible it says that the angel was an adversary to Balaam. و در کتاب انگلیسی که ایشون دارن در ترجمه انگلیسی از کتاب مقدس، اون فرشته با صفت دشمن در برابر بلعام که پیامبر دروغین بوده ایستاده. And that word adversary is the Hebrew word Satan. و اون کلمه که در کتاب ایشون با کلمه adversary یا دشمن اومده به معنای شیطان هست. The word is not a name. It's simply a word that means an opponent or an enemy. این کلمه صفت خاص نیست یا اسم کسی نیست، بلکه به معنای ضدیت و دشمن بودنه. Here it is an angel of the Lord doing God's will who is described as a Satan. اینجا یکی از فرشتگان خداوند که در حال اجرای اراده خداونده با صفت شیطان به معنای ضدیت توصیف شده. He is opposing the false prophet Balaam. در حقیقت فرشته خداوند داره علیه اون پیامبر دروغین که بلعام اسمش داره عمل میکنه. The word Satan of itself does not mean something good or something bad. کلمه شیطان به خودی خود به معنای چیز خوب یا چیز بد نیست. The context determines whether it means a bad thing or a good thing. در حقیقت ما از کلیت متن میفهمیم که آیا این کلمه داره به چیز خوبی اشاره میکنه یا به چیز بدی اشاره میکنه. In Numbers chapter 22, the angel of the Lord is acting on behalf of God. در آیه 22 ما میخونیم که فرشته داره از جانب خداوند عمل میکنه. So we might say that he is a good Satan. پس ما میتونیم بگیم که اینجا فرشته با صفت شیطان به معنی خوبش توصیف شده.
he is an opponent to somebody who is doing a bad thing. در حقیقت داره بر علیه کسی که یک کار بدی رو میخواد انجام بده عمل میکنه. But there are times in the Bible when somebody doing something bad is described as a Satan. اما در کتاب مقدس جاهایی هم هست که کسانی که دارن کار بدی انجام میدن با صفت شیطان ازشون یاد شده. If they are opposing the will of God, then we might say they are a bad Satan. اگر ما بر علیه اراده خداوند عمل کنیم، ما میتونیم با صفت شیطان توصیف بشیم. So the word Satan of itself is neither positive or negative. پس صفت شیطان به خودی خود خوب یا بد نیست. When we find it in the New Testament, وقتی این کلمه رو در عهد جدید بهش برمیخوریم، then it is used to describe somebody acting in a bad way. در عهد جدید برای توصیفی کسی که در راه بد داره عمل میکنه ازش استفاده شده. For example, we could think about Peter in Matthew chapter 16. برای مثال میتونیم به کاری که پیتر میکرد و از اون ماجرا در کتاب انجیل متی باب 16 آیه 23 یاد شده یه نگاهی بهش بکنیم. In Matthew chapter 16, Jesus has been talking about his suffering and his death. در این باب عیسی مسیح در مورد زجری که قراره بکشه و نحوه مرگش داره توضیح میده. Peter does not understand that it is necessary for the purpose of God for Jesus to suffer and die. پتروس متوجه نبوده که برای به تحقق پیوستن اراده خداوند این زجر کشیدن و اون نحوه مرگ ضروریه. So he tries to stop Jesus from agreeing to suffer and die. پس اون سعی کرد که عیسی رو متقاعد کنه که از این نحوه مرگ فرار کنه. Jesus says to Peter, "Get behind me, Satan." عیسی به پتروس میگه که از من دور شو ای شیطان. He calls Peter Satan because Satan was trying to stop him from performing God's will. عیسی به خاطر این پتروس رو با این صفت خطاب میکنه چون اون میخواد عیسی رو متقاعد کنه که به اراده خدا عمل نکنه. He was trying to oppose God's will in the life of Jesus. پتروس در حقیقت میخواسته کاری کنه که عیسی بر علیه اراده خداوند عمل بکنه. So in the Bible, Satan can be either a good or a bad opponent. پس در کتاب مقدس این صفت شیطان میتونه خوب یا بد استفاده بشه. But we can be a Satan when we oppose God and commit sin. اما ما میتونیم شیطان باشیم وقتی که بر علیه خداوند، بر علیه اراده خداوند عمل میکنیم و مرتکب گناه میشیم. Now we want to think about the concept of the devil. حالا میخوایم در مورد مفهوم کلمه ابلیس با هم صحبت کنیم. Unlike Satan, the devil is always bad. برخلاف صفت شیطان، از کلمه ابلیس همیشه برای نشون دادن بدی استفاده شده. The idea of the devil describes human sinfulness. این کلمه برای توصیف گناهکار بودن بشر استفاده میشه. It describes men and women and the way in which their behavior is against God when they sin. در حقیقت برای توصیف منش و رفتار انسان‌ها موقعی که بر علیه خدا عمل میکنن، اراده خدا رو زیر پا میذارن و گناه میکنن استفاده میشه. And it can be used in two main ways. و میتونه در دو روش کلی استفاده بشه. It can be used to describe sin within the context of the life of an individual. میتونه برای توصیف گناه در زندگی فردی استفاده بشه. But it can also be used to describe sin in an organization. و همینطور میتونه برای توصیف گناه به صورت سازماندهی شده و دولتی توسط حکومت‌ها استفاده بشه.
when that organization is working together in a way that is sinful. موقعی که اون حکومت یا اون سازمان به نحوی داره عمل میکنه که دقیقاً بر خلاف اراده خداونده و مرتکب گناه برنامه ریزی شده و سازماندهی شده میشه. So, for an example of the first type, let's think about Hebrews chapter 2. برای اینکه یه مثالی زده باشیم در مورد گناه فردی، یه نگاهی بکنیم به کتاب عبرانیان باب 2. In Hebrews chapter 2 and verse 14, it says that Jesus destroyed the devil. در این آیه، در آیه 14 از باب 2 عبرانیان داره میگه که عیسی بر ابلیس غلبه کرد. It's talking about the way in which Jesus had the same human nature that we have. داره در مورد این صحبت میکنه که عیسی مسیح دقیقاً همون سرشت و همون بدنی رو که ما داریم داشته. But lived his life in a way that was sinless. اما به واسطه اون روح قدوسی که خدا بهش داده بوده طوری زندگی میکنه که مرتکب هیچ گناهی نشده. In that way, he overcame sin within the context of his own life and experience. در حقیقت به این واسطه زندگی خودش رو بدون گناه سپری میکنه. And then when he died as a sacrifice, he destroyed the possibility of sin in his own life. و به واسطه نحوه مرگش امکان هر گونه گناه در زندگی خودش رو از بین میبره. And won a victory over sin in which we can share through faith. و به واسطه پیروزی عیسی مسیح بر گناه ما میتونیم در پیروزی اون شریک بشیم. The letter to the Hebrews describes that activity of sin as the devil. در حقیقت در این آیه از نحوه کار گناه به صورت ابلیس نام برده شده. It's saying Jesus overcame the temptation to sin within his own life by his obedience and his death. داره میگه که عیسی مسیح به واسطه تبعیت بی‌قید و شرطش از خداوند تونست به وسیله مرگش بر گناه غلبه کنه. So that's sin within the context of an individual's life. این مثالی بود برای گناه که در یک زندگی فردی چجوری توصیف میشه در کتاب مقدس. For another example, we can think about 1 Peter in chapter 5. برای مثال در مورد گناه گروهی میتونیم نگاهی به کتاب نامه اول پتروس باب 5 آیه 8 بندازیم. In verse 8, then Peter warns believers about their enemy, the devil, going around like a lion. در این آیه پتروس داره به ایمانداران اخطار میده در مورد گناهی که مثل یک شیر قران داره دور تا دور میگرده. When Peter wrote his letter, then the power of Rome was persecuting believers. موقعی که پتروس این نامه رو نوشته، امپراتوری روم در حال شکنجه ایمانداران بوده. The Roman authorities were organized to arrest and harm believers. حکومت روم داشته برنامه‌ریزی می‌کرده برای اینکه ایمانداران رو بگیره و شکنجهشون بده. One of the things that they did was to put believers on display and allow lions to attack them. یکی از کارهایی که می‌کرده برای شکنجه ایمانداران این بوده که در یک میدان اونها رو رها می‌کرده و شیرها رو از یک سو رها می‌کرده تا این وسیله نمایشی بشه برای بقیه مردم. The behavior of the Roman authorities was sinful. It was harming the people of God. در حقیقت این نحوه رفتار و برخورد حکومت روم یک نحوه پر از گناه بوده، به خاطر اینکه این ضربه و
آسیب رسوندن و شکنجه برای ایمانداران بوده. Peter described the Roman authorities as the devil. و اینجا پتروس داره حکومت روم رو به صورت ابلیس توصیف میکنه. Because they were an organization that were acting together to do something bad. به خاطر اینکه حکومت روم به واسطه کارهایی که میکرده داشته یک گناه رو به صورت سازماندهی شده، به صورت حکومتی داشته مرتکب میشده. And he used the picture of a lion to describe them. و اینجا از زبان به وسیله به تصویر کشیدن شیر داشته توصیف میکرده اون ابلیس رو، در حقیقت حکومت روم رو. Because they were like the lions that they used to attack believers. به خاطر اینکه اونا دقیقاً مثل همون شیر گرسنه‌ای بودن که داشتن به سمت ایمانداران حمله می‌بردن. So to summarize, the concept of the devil پس به صورت خلاصه مفهوم کلمه ابلیس describes human sinfulness برای توصیف گناهکار بودن بشریت استفاده میشه، either within the context of an individual life چه در معنای ارتکاب گناه به صورت فردی باشه or when sin is being practiced by an organization. یا در مواقعی که ارتکاب گناه توسط گروه یا دولت یا امپراتوری انجام بشه. Well, thank you for listening. خب از اینکه همراه ما بودید متشکرم. We hope that that has helped you to understand the difference between these two Bible concepts. امیدواریم صحبت امروز به شما کمک کرده باشه که تفاوت بین این دو مفهوم رو متوجه شده باشید.